شما با آخرین تحولات تاجیکستان و جهان است. مستقیما در برنامه اطلاعاتی خبرهای روز روی موج رادیوی موجه 1 دکبر 2023 امروز و خبرها را ما از روسیه شروع خواهیم کرد. در روسیه افزایش فروش نان به نظر می‌رسد. طبق دورنمای شرکت تحلیلی بیزنس ستات فروش نان در روسیه می‌تواند تا آخر سال 2020 بیش از 60,000 تن افزایش یابد. در گزارش گفته می‌شود که امسال فروش نان و محصولات نانی در فدراسیون روسیه 0.8% افزایش خواهد یافت. با این کاهش درآمد اختیاری اهالی و تغییریابی وضع اقتصادی، افزودن احتیاج به حصه محصولات ارزان‌تر از جمله محصولات نانی تأثیر می‌رساند. علیشیر میرزایف رهبر لایحه‌های مرکز اداره‌کنی برنامه‌ای هدفی اکادمی عمومی روسیه سودای خارجی چنین می‌شمارد که طلبات به نان را روزخانه بلکه مهاجران زیاد می‌کنند. من می‌خواهم پیشنهاد کنم که بیشتر از آن سبب به عمل آمده است که نه همه مهاجران توانستند به وطن خود روند. درآمد آنها به طور نظر از کاهش یافت، همینطور آنها طلبات را به نان زیاد کردند. مثلا در آسیای مرکزی وزن نان در صنعت استعماری نسبت به فدراسیون روسیه خیلی زیاد است. گفته است علیشیر میرزایف. طبق اطلاع وزارت کشاورزی فدراسیون روسیه امسال حاصل غله‌دانه و رشد ساحه کشاورزی مثبت باقی جمع کرده. در رابطه با این نرخ محصولات نانی به گمان است که افزایش یابد. گفتند در وزارت کشاورزی روسیه. اما کارشناسان مستقل می‌گویند که زیاد کردن نرخ محصولات خوراکواری به مثل محصولات نانی، گوشت، شکر، روغن، پنیر و چند از انواع دیگر خوردنی در آغاز پاندمی احساس کرده بود. دفتر امبودسمن در روسیه لایحه نوی بخشیده به سوادنامه حقوقی خارجیان را با نام روزهای سوادنامه حقوقی مهاجران آغاز کرد. در این باره ریاء نوستی خبر می‌دهد. طبق معلومات موجوده این لایحه تعلیمی به شهروندان خارجی امکان می‌دهد که فضای حقوقی روسیه و فضای حقوقی روسیه مطابق شوند. با گفته الکساندرا اوچنیکووا معاون سردار ریاست همکاری‌های بین‌المللی دفتر کمیسریات حقوق انسان فدراسیون روسیه، هدف لایحه فراهم آوردن شرایط برای همگرایی شهروندان خارجی با جامعه روسیه و مطابق شوی اجتماعی آنها میباشد. غیر از آن معین کرده شده است که در دایره این لایحه اینچنین به اعضایان عائله مهاجران کمک کسبی حقوقی نیز رسانیده خواهد شد. در مجموع با گفته الکساندرا اوچنیکووا در 9 ماه سال روان با اداره کمیسریات حقوق انسان فدراسیون روسیه بیشتر از 1000 عریضه از شهروندان خارجی برای بررسی وارد گردیده است. شما خبرهای این ساعت را در روی موج رادیوی موج میشنوید. در مسکو میمانیم که امروز قبول قانون فدرالی درباره مطابق سازی اجتماعی فرهنگی و همگرایی شهروندان خارجی بر وقت است. گفته است استانیسلاف پیتکین معاون رهبر آژانسی فدرالی کارهای اتنیکی روسیه. ما باور داریم که امروز قبول قانون فدرالی درباره مطابق گردانی اجتماعی و فرهنگی شهروندان خارجی بر وقت است. باید پایه‌های حقوقی این روند را در سند معیاری حقوقی در حال حاضر تهیه شده مستحکم سازیم که این مسئله را وزارت کارهای داخلی فدراسیون روسیه و آژانسی فدرالی کارهای اتنیکی مناسبت‌ها را در ساحه مهاجرت به تنظیم درآورده ایستاده‌اند. گفته است استانیسلاف پیتکین در جلسه شورای پالاتای بالایی پارلمان فدراسیون روسیه. قید کرده شده است که مفهوم‌های مطابق سازی اجتماعی و فرهنگی و سیاست دولتی آید به مطابق گردانی اجتماعی و فرهنگی شهروندان خارجی در عملیه حقوقی انعکاس نشده‌اند که این امکان نمی‌دهد که فعالیت در این سمت عملی کرده شود. با گفته استانیسلاف پیتکین مقامات آنها با وزارت کارهای داخلی فدراسیون روسیه پیشنهادهای دخلدار را فرستاد که چنین مفهوم‌ها را به حاجت‌های تهیه شونده دخلدار برای مهاجران مهنتی وارد نکنند. نشر خبر است با تحولات مهمترین این ساعت‌های تاجیکستان و جهان در روی موج رادیوی موج.
شهروندان خارجی که صاحب منزل خصوصی میباشند میتوانند میزبان دیگر خارجیان باشند. از ماه سپتامبر سال روان قانون فدرالی درباره ثبت نام اقامت شهروندان خارجی و شخصان به شهروندی در فدراسیون روسیه اعتبار پیدا کرد که به خارجیانی که در روسیه صاحب منزلند حق میدهد که مهاجران را در خانه‌هایشان ثبت نام رسمی کنند. غیر از آن قانون از ثبت نام در محل بود و باش به مهلت نزیاد از 3 روز از روز تشریف خارجیانی را که در اساس برنامه دولتی برای کمک مهاجرت اختیاری هموطنان برون مرزی و اعضای اولیه آنها به فدراسیون روسیه میآیند از عهدهداری آزاد میکند. خاطر رسان میکنم که طبق طلبات قانونگذاری مهاجرت فدراسیون روسیه شهروندان خارجی که به روسیه وارد میشوند باید در محل اقامتشان ثبت رسمی نام شوند. مهلت در ثبت گذاشتن شهروندان خارجی برای شهروندان هر یک کشور در علاهیدگی مقرر گردیده است. مثلا برای شهروندان تاجیکستان قانونگذاری فدراسیون روسیه 15 روز را درباره ثبت اقامت محل مقرر کرده است. در شهر بالاشق ولایت مسکو یک مهاجر فیلمسازان را بدون شیشه های خون و پل‌های قلبکی گذاشت. بنا به اطلاع وزارت کارهای داخلی روسیه، مهاجری که از او نام مناسب و شهرونده کدام کشورش بودن مشخص گفته نمی‌شود با گمان دزدی یک قطار اشیاءهای لازمه مؤسسه دولتی موسفیلم بازداشت شد. طور نماینده وزارت کارهای داخلی روسیه گنرال مایور ایرینا ولک قضیه را شرح داد. مهاجر گمانبر شونده به این جنایت در کوچه علیه شهر بالاشق ولایت مسکو به داخل میکرواتوبوس وارد شده. از آنجا بسته‌های پولی قلبکی، 2 شیشه خون صنعی، تجهیزات برقی، چتر، عینک و چند جهاز دیگری را که مؤسسه دولتی موسفیلم برای ثبت فیلم جدا کرده بود به یغما برده است. در پرسش اول خود جنایتکار به مفتشان نقل کرده است که از آن بخبر بوده است که مبلغ‌ها و شیشه‌های خون دزدیده‌اش قلبکی است. با این عمل خویش گمانبر شونده فیلمبرداران را به لوازمات ضروری گذاشت که این به تأخیر افتادن ثبت پارچه از فیلم سبب گشت. ضرر رسیده شده 217,000 روبل را تشکیل می‌دهد. حالا مهاجر گمانبر شونده در این جنایت به حبس پیشکی گرفته شده. عمل‌های تفتیشاتی در نسبتش ادامه دارد. و درست می‌کنم که رهبریت مؤسسه دولتی موسفیلم از شکایت بردن در نسبت مهاجر گمانبر شونده در دزدی دست کشیدند، اما مفتشان می‌گویند که شکایت نکردن جانب جبردیده سبب از جوابگری آزاد شدن گمانبر شونده نمی‌گردد. در هر صورت گمانبر شونده با این عمل خویش باید در نزد قانون جواب گوید. در دوره پاندمی کرونا ویروس سطح جنایتکاری از حساب شهروندان خارجی خاصتا مهاجران مهنتی در روسیه در مقایسه با سالهای قبلی به طور قابل ملاحظه کم شد. در بیشتر موارد سالهای قبلی مهاجران با جنایت‌های راهزنی، دزدی، غارتگری، خرید و فروش موادهای غیرقانونی، نشأه‌دار، ماده‌های پسیکوتروپی و دیگر موارد در موارد کمی دیگر به جنایت انقلابی متهم شدند. اما در این سال بنا به ارزیابی‌های وزارت کارهای داخلی روسیه صادر گردیدن جنایت‌های در بالا ذکر گردیده از جانب مهاجران به طور نظررس کم شده است. کارشناسان امسال یکی از سبب‌های اساسی کم گردیدن جنایت‌ها را در بین مهاجران مهنتی در کم بودن شماره آنها را می‌دانند، چون امسال اکثر مهاجران مهنتی بنا به بیکاری در دوره خروج کرونا ویروس کوشش کردند با استفاده از پروازهای چارتری به کشورهای خود برگردند. اما با گذشت چند وقت و کم بهگردیدن وضع اپیدمیولوژی در روسیه سرحدها همان بسته باقی می‌مانند که این یکی از مایه‌های اساسی ورود مهاجران مهنتی به فدراسیون روسیه میباشد. طبق آمار وزارت کارهای داخلی فدراسیون روسیه شماره جنایت‌های صادر کرده مهاجران امسال در شهرهای مسکو و سنت پترزبورگ، ولایت‌های مسکو، لنینگراد، نووسیبیرسک، سوردلوفسک، وارونژ، تولا، تامبوف، منطقه‌های کراسنودار و پرم نظر به سالهای قبلی 13.5% کاهش یافته است. قبلا پرزیدنت سابق روسیه دیمیتری مدودوف که حالا وظیفه معاون دبیر شورای امنیت روسیه را حفظ کرده است،
در مصاحبه با خبرگزاری‌ها گفته بود که احتمال دارد در دوره قرنطینه و پاندمی کرونا ویروس جنایت‌های دزدی و رازنی در بین مهاجران مهنتی بنا به بیکاری افزایش یابد. اما ایرینا ولک نماینده وزارت کارهای داخلی روسیه در صحبت اختصاصی با خبرنگاران گفت که هیچ جای نگرانی وجود ندارد. در این دوره برعکس شماره جنایت‌های صادر کرده مهاجران نسبت به سال‌های قبلی کم گردیده است. شما نشر خبری این ساعت را در روی موج رادیوی موج شنیدید. سلامت باشید. به شما استراحت با فراغت تمام می‌سازیم.